خب اکسپورتش که میکنی رندرش که میکنی بسیار چیز میاد رزولوشن خراب میاد کیفیت سریع نمیاد. تو که اکسپورت میکنی؟ تو نه که اکسپورت تو هم تو پلی کو میشه؟ اون سافتویر که دادم نه؟ گفتم میره انستال کو پورا بخاطر از این دادم من پورا انستال کو تو پلی کو رسیدی؟ متوجه باش ما شما میریم اول یک کلیپ میاریم صحیح است؟ این کارت شماش؟ این کارت بازانش میکنیم اینی یک کلیپ است درست است؟ تو یک کلیپ یک اسیش در نظر میگیری؟ اینی اسیش ما در نظر میگیرم تا اینجا این قدر بس است به این شکل رایت کلیک رو ایره چی میکنی؟ ترین با تعقیب از این سر از این تو یک چی کار میکنی؟ به اینجا کلیک رو برای موشن ترکینگ موشن ترکینگ ترک کمریش کامل فهمیدی؟ ایره پس کنسل کو برو برجبو که یک پری کمپوز میکنم میره اینی ترک کمریت اول دلیت کو برجبو پری کمپوز موبایل اتریبیوت اینا رو برجبو ترک کمر یک کمک وقت میگیره خب فکر کدام پوینتی که از شروع تا آخر میمانه اون امور انتخاب کو کرید نولن کامرا رسیدی؟ بسیار اون نقطه که تیر شود باز خرابی میکنه بعد از چی میکنی؟ میری برش میگی که نیو سالید اوکی برش میری چی میگیری؟ الیمنت صحیح است؟ خب ما سنگ پرتم یا پایه کدام شو باید کار کنم؟ طبیعی بیاید اینجا هر چیز است جمجالتر خب من کوشش میکنم که خلاص برات بگویم فهمیدی؟ برو ما برات سنگ کار میکنم صحیح است؟ اینی سنگ است کار دام نشده خیلی اینی سنگ که انداختی نه؟ تو میگی که این سنگ قدر طبیعی باشه که اینی تصویر چهار طرف با خود انعکاس بده صحیح است؟ برو برش بگو سیف فریم فایل در کجا داری دسکتاپ انتخاب کو رندر این خلاص شد چی رقم موساد داخل چی؟ بخاطر از اینکه ما اینمی صحنه را که انتخاب کردم نه سیف فریم فایل و او را جی پیگ گرفتیم نه رندر شد از خاطر الیمنت 3D او کار کردم که در الیمنت 3D از خاطر سنگ چهار طرف انوایرمنت شبش میگم که از روی همین سنگ باید انتخاب کنه رسیدیم؟ شد خیلی فضایمون وقت دیره کنار اینمی سنگ میتونی اگه جلا اضافه کنی کجا را میگیره؟ اونمو فضا را میگیره این را اوکی کو این اوکی شد اینا رو توی سنگ میتونی انتخاب کو بیا برازی بو که این را میارم یک کم این طرف یک کم دور و پایان کم این طرف همینجا صحیح است و برازی میگم که یک سنگ کمان باشه چطور؟ این اینجا باشه صحیح است؟ اینا رو برای سنگ چطور میگی که سایه را در زمین بر خود نشان بده تا طبیعی منشانه یک پلان بگی پلان کش کو پایین بیایر انتخاب کو برازی بو که داخل آخر چی میگیریم؟ مد شادو پیش از اینکه مد شادو بگیریم اینمی پلان گروپش چی میگیری؟ دو اوکی کو؟ آمد نه؟ اینی پلان است میبینی؟ و این پلان بیا در گروپ دو سعی کنین اینجا کمان بساز این قدر و از اینجا برش برو که دور ببینید و بیاریشه پایان اینجا
میبینید و یک کم دیگه میره کلان بساز. صحیح شد. اینال پس بیا بر از این پلان بگو که من ایره چی میسازم؟ مد شادو. صحیح کن مد شادو هم که اوکیش کن. مد شادو شد. چی وقت فعال میشه؟ وقتی فعال میشه که تو امبینت اوکلوژن بگیری. در این در ستنگ امبینت اوکلوژن آن که سایت سایه میندازه در زمین. اینال سایه انداخت میگه کمک زیاد باشه. میبینی؟ و بر از این میگه که کمک این تو پخش باشه. میبینی؟ رسیدی؟ اینال این مرحله خلاص شد. میبینی بسیار صاف. میگه من قسم ایره چیز میکنم کلرینگ میکنم و می فضا بخوانم. باز بیا اینجا سر از نمی المنت 3D افکتس بگی اینجا نه سنگ جای بجای چیز میکنم مجموع فهمیدی؟ اینجا بیاد تنت پارتی تنت کندوختی به خود تصمیم تو این قسمت قیمت زود تنت رسیدی؟ این قدر بعد از او چی میندازی؟ در سر از این ما پیش از یک پارتیم بیا اینجا موشن بلر هم بگی تنت چی میکنه؟ تنت که از رنگ سنگ یک کمک خیره مثل طبیعت میسازه. کامرا شور میخوره نه؟ بر از این میگه که سنگ هم باید از حالتی رو نشان بده که شور میخوره. میبینی؟ طبیعی شد نه؟ بعد از او برو یک نیو adjustment layer پارتی سر از این هم نوشته کو curves که انداختی فکر در عموم کلش حوال این که بساز صحیح است. ایره آف کو دست اینال تنت از ایره کپی کو سر از این پیست کو. میبینی؟ اینال میخوانه صحیح است نه؟ پس بیا برازی بو که ما رنگ ریده کم میکنم گرینه کم میکنم بلوره کمک زیاد میکنم. پس بیا برش بو که نیو سولید سیاه کار دارم اینی آپشن هم تو یک خط اینجا پرته یک خط اینجا پرته باز اینجا بیا از اینی سکش که تو اینجا رسیدی چی میگیری؟ سبسکرایب یام شد نه؟ باز بیا اینجا باش بو یک سولید دیگه کار دارم و تو یک چیز برای جور کردیم باشد نام باز مشکل حد کنید این بینی؟ و ایران چی میگیری؟ 3D نال دیگه ما ببینیم رام اخو نگرفت کلام هم خالی کنم برای اینی رو بود که VFX کار کرده رسیدی؟ این سایش اگه مثلا دوست رفته میشه ولی باز با شرط میشه که اون طرف بیخی جدا یک دانه سولید سیاه پرته بغیر از اون سنگی که در زمین نزدیک نیست سایه مفتن رسیدی؟ اینا رو پلی کو چطوره؟ میبینی همه چیز تجویز شد اینا لگه ما اینی رو پس کنم باز اون وقت میفهمی که والا استاد چقدر تجویز شد صحیح تو؟ نه؟ خلاص فهمیدی چیزی؟ سوال میگه پس کنیم چی؟ بخواه adjustment layer رو نه کلرینگ کردم که تزید سوال نداری؟ فلاش تا پارت برای سندش کنم